سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره آموزش سایت تریدینگ ویو. تا به اینجای کار یاد گرفتیم چجوری یک اکانت بسازیم و اینکه چجوری پروفایل خودمون رو کامل بکنیم. تریدینگ ویو هیچ مشکلی با ایرانی‌ها تا به الان نداره. شما خیلی راحت میتونید با پرداخت درگاه‌های کریپتویی اکانت پریمیوم رو در صورت نیاز بگیرید از خودش مستقیم. اومدیم در مورد با اضافه کردن سمبل و سرچ سمبل صحبت کردیم که چه جفت ارزهایی رو میتونید در چه بازارهایی سرچ بکنید، با چه بروکرهایی این کار رو انجام بدید. و در منوی بعدی اومدیم اد کردن و اضافه کردن چارت به چارت دیگه این کار رو بکنیم. یاد گرفتیم که خب کمک میکنه شاید در لحظه که بخواید سرمایه گذاری بکنید در کریپتوکارنسی در بازارهای زمانی زیاد و بلند، ببینید که ارزی که حالا توی اون کاتگوری که وجود داره، مثلا دارم میگم اگر توی حوزه دیفای یا حوزه گیمینگ یا حوزه قراردادهای هوشمند یا حوزه هوش مصنوعی، اگر ما 10 تا ارز داشته باشیم، شما میتونید هر 10 تاش رو بندازید روی چارت و ببینید که از بین این 10 تا کدومش کمترین رشد رو داشته و موقعیت بهتری برای ترید داره. اومدیم در مورد با تایم فریم صحبت کردیم که بر اساس نوع سبک شما و بازه زمانی تریدی شما تایم فریم شما مشخص میشه که خب توی سبک‌های معاملاتی کامل در مورد با تایم فریم صحبت میشه که کسایی که اسکالپر هستن معاملات کوتاه مدت تری دارن و ترید هاشون زودتر به نتیجه میرسه، تایم فریم های پایین تری رو استفاده میکنن و کسایی که دیدگاه بلندتر و دیدگاه طولانی تری دارن از تایم فریم های بالاتر استفاده بکنن. تایم فریم تقریبا شبیه به نقشه هست. وقتی که شما داخل گوگل مپ میرید، وقتی که اسکرول میکنید به سمت زوم اوت میکنید به سمت بیرون، فقط کلیات رو میبینید، مرز بین شهرها رو میبینید، سایزها رو میبینید و کوچه ها رو دیگه نمیبینید و یک دید کلی میگیرید که حالا وضعیت به چه صورت. ولی اگر بخواید دیتیل بشید، خیلی ریز بشید و خیلی موشکافانه برید میرید در تایم فریم های پایین یا توی همون گوگل مپی که خدمتتون گفتم زوم میکنید، کوچه ها رو میبینید، خیابونا رو میبینید که هر کدوم دیدگاه خودش رو داشت. اومدیم در مورد با فرم نمایش کندل ها صحبت کردیم که به قدر کافی دیتا توی این بازار وجود داره، پس نیازی نیستش که شما بخواید ذهن خودتون رو پر بکنید از دیتایی اضافی که شاید به کارتون نیاد. ما چارت و نوع نمایش دادن قیمت کندلی برای ما کافی هستش و توی این جلسه میخوایم منوهای بعدی تریدینگ ویو رو در خدمتتون باشیم. خب منوی ایندیکیتور رو داریم که یکی از منوهای قوی و وسوسه انگیز توی این سایت هست که یک سری معامله‌گر، یک سری افراد کدنویس اومدن بر اساس دیتاهایی که خدمتتون گفتم که ما چه دیتایی داریم. دیتای زمان داریم که سمت راست سمت افقی پایین هست، یعنی نمودار X های ما هست. یه سری دیتای پرایس داریم که نمودار Y هست، نمودار عمودی که سمت ما راست ما هست و دیتایی که های، لو، کلوز، اوپنینگ که داریم. اومدن با استفاده از اینها یه سری فرمول های ریاضی آوردن که این رو به عنوان ارزم به حضورتون که اندیکاتور میتونه بهتون نشون بده. تعداد اندیکاتورها هم خیلی زیاد هستش و هیچ موقع شما نمیتونید تمام اندیکاتورها رو یاد بگیرید، هیچ لزومی هم نداره. البته که ما در دوره حضوریمون میایم اندیکاتورها رو به حالت کلی به 7 قسمت و 7 کاتگوری تقسیم میکنیم و شما هر اندیکاتوری رو که بگید توی یکی از این دسته‌بندی ها قرار میگیره که خب جاش اینجا نیست در موردش صحبت کردن. به طور مثال مثلا اگر شما بخواید من یه مثلا دی بزنم ببینم چی میاد، همینجوری به ذهنم رسید. ببینید ما الان یه دی زدیم که اومد چیکار کرد. این اندیکاتور احتمالاً
مثلا باکس های روزانه رو احتمالا نشون بده که این اندیکاتور بر اساس ارزم به حضورتون که ببینید بر اساس بازه زمانی که این پایین هست. اجازه بدید من این بالایه رو خاموش کنم. جالبه که 3 تا تونستیم اندیکاتور اضافه بکنیم و مشکلی برام پیش نیامد. ببینید یک نفری اومده یک کدی نوشته که آقا هر یک روزی که بازار داره رو بیا برای من مشخص بکن و شما دارید میبینید که خب ببینید روز رو اومده یه رنگی برای خودش مشخص کرده و احتمالاً اومدش 2 روز هفته رو نگرفته، 2 روز شنبه و یک شنبه رو نگرفته، ولی اینجا گرفته. تایممون هم درسته. ببینید حالا من همینجوری زدم اندیکاتورها کدهایی هستن که روی چارت به شما نمایش داده میشن و باعث میشن که حالا شما یه دیتایی بگیرید. مثلا ما MA ها رو داریم، مووینگ اوریج ها رو داریم که خب یک خطی هستش که اجازه بدید بندازم MA که یک خطی هستش که میاد یک میانگینی از کلوزهای کندل ها میگیره. ببینید فرمولش خیلی ساده است. میاد تمام کلوزهای این کندل ها رو یه میانگین میگیره، میانگین 9 تایی میگیره و روی خط بهتون نشون میده و زیاد چیز پیچیده ای هم نیست. خب این مثلا 9 تا رو میتونیم بگیم آقا میانگین مثلا 20 تا رو برای من بگیر، به جای کلوز از کلوزا نه میانگین بگیر، سورسش رو میتونیم بیایم مثلا میکنیم از لوا برای ما بگیر، از های بگیر، از اوپن بگیر. ببینید دیتایی که داشتیم همین بود دیگه، یا از والیوم بگیر، از حجم بگیر. و HL3 هم میگه که میانگین از های لو کلوز رو تقسیم بر 3 کن بگیر. و این فرمول های ریاضی هستش که به عنوان یک اندیکاتور، به عنوان یک اسیلاتور به ما نشون داده میشن که خب جنبه های خیلی زیادی میتونن داشته باشن که حالا تریدرها میانن ازشون استفاده میکنن زمانی که مثلا دارم میگم قیمت زیر مووینگ هست، میگن روند ما نزولیه و معکوسش، و وقتی که قیمت روی مووینگ ما هست روند ما صعودیه. تمام اندیکاتورها و ابزارهایی که روی چارت روی پرایس میفته ما بهش میگیم اندیکاتور، و تمام اندیکاتورها و ابزارهایی که این زیر میفته به عنوان اصطلاح میگم بهش اسیلاتور. پس ما به این مکتی که اینجا افتاده میگیم اسیلاتور. یک بازه‌ای داره که مشخص هستش که فرمول خودش رو داره. من حتما یک ویدیویی تا به الان که ضبط کردم در مورد فکر میکنم یه چیز حدود 20 تا از پرکاربردترین اندیکاتورهایی که وجود داره تمام فرمول هاش رو اومدم گفتم، سایت هایی که میتونید رجوع بکنید و وین ریتشون رو، درصد بردشون رو، خطاشون رو و همه کاربردی که میتونن داشته باشن رو بهتون توضیح دادم. ولی خب اینجا ما صرفا داریم از منوی اندیکیتورها توی سایت تریدینگ ویو معرفی میکنیم و نمیخوایم در مورد خود مکتی صحبت کنیم که مکتی چی کار میکنه، که حالا مثلا کراس خط مکتی و سیگنال اگر اتفاق بیفته به ما سیگنال بای میده. ببینید اینجا یک سیگنال بای به ما داده و ببینید اینجا سیگنال بای داده و اینجا سیگنال فروش داده که خب میتونه برای کسایی که نوپا هستن بد نباشه، ولی خب برای تصمیمش رو پای خودتون میذارم. این منوی اندیکاتور هاست و اندیکاتور ها هستش که خب خیلی همونجوری که خدمتون گفتم اندیکاتورهای زیادیه که من اگر اکانت خودم رو اجازه بدید بیارم، حالا اکانت من یه مقدار تنظیماتش متفاوته که تنظیماتش هم بهتون میگم. حالا اندیکاتورهایی که من مثلا اینجا دارم یه قسمت فیوریت داره که اون اندیکاتورهایی که شما دوستشون دارید میتونید حالا بعد از اینکه سرچ کردید یه گزینه‌ای داره که میتونید فیوریت کنید، این ستاره رو روشن بکنید بیاد توی قسمت فیوریت هاتون، که حالا مثلا 4MA رو من دارم که یک اندیکاتوری که 4 تا MA همزمان میذاره که انداختم براتون اینجا. از زیاد الان برای من کاربرد نداره حقیقتا و میگم یه زمانی کاربرد داشت، ولی الان چون پرایس اکشن کار میکنم اونقدری به من کار نمیکنه و
اجازه بدید برم سراغ ارزم به حضورتون که اندیکاتورهای دیگه. اندیکاتور ATR هستش که توان حرکتی رو نشون میده، یکی از فوق العاده ترین اندیکاتورهایی که وجود داره که بهتون نشون میده که بازار چقدر توان داره، که یک فرمول ریاضی خیلی ساده داره از توان. بذارید من روشن بکنم، ATR معمولی رو روشن بکنم. ببین اجازه نداد که من بیشتر از 3 تا اندیکاتور روشن بکنم، مجبورم اینو پاک بکنم و یک بار دیگه average true range. ببینید یک فرمول خیلی ساده ای داره که میاد میگه که آقا الان در این تایم فریم که تایم فریم من 15 دقیقه است، توان حرکتی پوند به دلار 15 تاست. بذارید مصمم بذارم اینجا، ببخشید 8 پیپه. یعنی چی؟ یعنی پوند توی هر یک کندل نرمال میتونه 15 پیپ حرکت بکنه. اگر من تایم فریم من رو روزانه بکنم و دیلی بکنم، خب این اطلاعات خیلی میتونه مفید باشه دیگه براتون در آینده. میگه آقا پوند در یک روز به حالت نرمال میتونه 76 واحد حرکت بکنه. این 76 تا رو من از کجا آوردم؟ اجازه بدید خطکش رو مدادم رو بیارم. 76 تا رو من از اینجا آوردم که هم خدمتتون میگم اینجا قرار نیستش که ما اندیکاتور درس بدیم و من صرفا دارم آشناتون میکنم با چند تا از اندیکاتورهایی که وجود داره و خب اینا بعداً به کارتون میاد. بعداً میخواید بدونید که حدودا مثلا چقدر این حرکت میکنه، یه تارگتی برای خودتون بذارید، یک توان حرکتی برای خودتون بذارید و الی آخر میتونه مفید باشه. اندیکاتورهای دیگه که حالا من شاید باشون کار بکنم، اندیکاتور مثلا اینگالف هستش که مثلا این اندیکاتور، اجازه بدید باز پاک بکنم این اسیلاتور رو. ببین آره این ATRی که اومده جزء اسیلاتور است. چرا؟ چون که قسمت پایین اومده. ببینید الان من اگر این اندیکاتور رو روشن بکنم، میاد تمام کندل ها و پترن های اینگالف رو که از نوع بریش هستن به من نشون میده. خب این میتونه خوب باشه دیگه. البته خطا هم داره، بی خطا نیست. خیلی از اونا رو هم نشون نمیده که شما اگر کد نویسی بلد باشید میتونید کد خودتون رو بنویسید که این باگ گرفته بشه. و الی آخر دیگه من فارکس سشن رو خیلی کار میکنم. البته توی متا تریدر خودم تمپلیتش رو دارم، نیازی ندارم اینجا، که میاد بهتون نشون میده که باز و بسته شدن بازارها، مثلا بازار آسیا که اوپن میشه که کلوز میشه و الی آخر. ببین اینا خیلی دریا دیگه، نمیشه زیاد چیزش کرد، جمع و جور توضیحش داد و هزار ما اندیکاتور داریم که میتونه به شما نشون داده شده و اینپوت های خیلی ارزم به حضورتون که زیادی هم میتونن داشته باشن. و این هم اندیکاتور واگرایی دایورجنس که میاد از 4 الی 6 تا اسیلاتور واگرایی بهتون نشون میده. خب واگرایی چیه که باز جاش اینجا نیست، ولی خب بازم این کد نویسین انجام شده برای اینکه واگرایی ها رو بهتون نشون بده. ما هر موقع واگرایی رو از پایین رو به بالا داریم، یعنی سبز رنگه، میتونیم انتظار بالا رفتن قیمت رو داشته باشیم و هر جا واگرایی از بالا داشته باشیم میتونیم انتظار اصلاح بازار رو داشته باشیم. اندیکاتورها خیلی جذابن و معمولا اساتید و دوره‌هایی که داره برگزار میشه خیلی روی این قسمت و این گزینه مانور میدن و برای کسایی که تازه وارد این بازار شدن خیلی جذابه. یعنی برای کسایی که مثلا 1 سال وارد بازارهای مالی شدن یا تازه این ورود اتفاق افتاده، احساس میکنن یک المان خیلی مهمیه که فرق بین تریدرهای حرفه‌ای و تریدرهای نوپا توی اندیکاتور است. ولی حقیقتی که وجود داره، من با تجربه کمی که توی بازار شاید داشته باشم به این نتیجه رسیدم که اندیکاتورها صرفاً یک ابزارن و کار نهایی شما انجام میدید. حالا اندیکاتور میتونه به شما مثلا یک چیزی رو نشون میده ولی تصمیم نهایی رو شما باید بگیرید. حالا مثلا اینجا ما اندیکاتور اوردر بلاک هم داریم برای کسایی که آی سی تی کار میکنن، ولی خب کسی که آی سی تی بلد باشه خودش باید ارزم به حضورتون که کار رو پیش ببره. فقط یک ابزارن و نباید اونقدر انتظار داشته باشید.
و پرسونال داره اینجا. اگر اندیکاتور خودتون بنویسید که خب سطح سواد بالایی میاد توی این قسمت. مای اسکریپت داشت که خب الان دیگه وجود نداره. خب من هم یه مقداری تعداد اندیکاتور نوشتم در حد سوادم که خب اندیکاتوری که وین ریتش 67 بار 3.5 هستش. ساپورت رسیستنس RTM هم هستش که خب اجازه بدید بندازمش، که یک اندیکاتوری هستش که میاد بر اساس نواحی عرضه و تقاضا برای من ناحیه میده که چرا نمیاد آها آوردش، یه ذره اینترنت ضعیفه. خب من اگه تحلیلای خودم پاک بکنم، این اندیکاتور رو روشن بکنم، خب همه رو پاک میکنه. هیدن آها الان درست شد. ببینید الان من تحلیلای خودم رو پاک کردم و اومده به من بر اساس نواحی عرضه و تقاضا، الان اینپوتش هم باید درست بکنم، اومده به من نواحی خوبی رو نشون داده که ناحیه ساپورت، نقدینگی، چاک رو نشون میده و الی آخر. که خب میتونه ابزاره، اونقدر به من نمیتونه مثلا شق القمر یه کار خاصی بکنه که حالا من ترجیح میدم دستی این کار رو بکنم که تنبل هم نشم. همونجور که میبینید نواحی رو خودم به صورت دستی میکشم. هر چقدر که بخواید میشه ساعتها، شاید روزها در مورد با این اندیکاتورها صحبت کرد. یک چیزی که وجود داره، ما یک کتاب و هزاران شاید کتاب داریم در مورد یه دونه اندیکاتور به نام ایچیموکو و واقعا هم اونقدر داره که بخوایم در موردش صحبت بکنیم. که خب یه اندیکاتوری هستش که میبینید روی صفحه اومده. باز بذارید من تحلیلامو پاک بکنم. خیلی المان داره، کتاب ها و دوره ها در موردش صحبت شده و واقعا هم اندیکاتور قوی هستش که میتونید ازش استفاده بکنید. و جایی توضیح اندیکاتور اینجا نیستش من بیام در مورد اندیکاتور صحبت بکنم، ولی برای یک تجربه صرفا بهتون میگم که زیاد درگیر این اندیکاتورها و درگیر اینها نشید که جزو ماتریکس هایی که توی بازار مالی هستن قرار داره. اندیکاتورها رو گفتم خدمتتون، اسیلاتورها رو گفتم. یه سری اندیکاتور تکنیکال داریم که توی شاخه و کاتگوری اندیکاتورهای تکنیکال هستش. ما میتونیم یه مقدار اجازه بدید اینجا رو باز براتون بکنم. سیستم معاملاتیمون رو بر اساس یک استراتژی بیایم بنویسیم و توی تریدینگ ویو قابل اجرا هستش عزیزان. و ما میتونیم که بیام یک اندیکاتوری درست بکنیم، بگیم که بذارید من برم مثلا روی این کراس رو مثلا پیدا بکنم بهتون بگم. تریدینگ ویو این قابلیت رو داره که شما یک اندیکاتوری بیایید تعریف کنید و بگید که اینجاهایی که مثلا دارم میگم این اندیکاتور کراس کرد تعریف کنید. اینجا که این آبی رنگ اتفاق افتاده، اجازه بدید پررنگش کنم براتون. وقتی که کراس میکنید بیا برای من معامله بای بگیر و معکوسش رو هم همینطور میتونید انجام بدید. اجازه بدید من زردش بکنم که بهتر ببینید. و قسمت استراتژیش هست، میتونید استراتژی تستر داره تریدینگ ویو و اون استراتژی خودتون رو در این قسمت تست بکنید که در ویدیوهای پیشرفته تر بهتون یاد میدم که چجوری این کار رو بکنید. باید کد نویسی بلد باشید. البته بهتون بگم که از هوش مصنوعی و AI هم میتونید استفاده بکنید و میتونید برای خودتون هزار استراتژی بنویسید که خب من همین کار رو تقریبا انجام دادم و در حال حاضر دارم کار میکنم که سعی میکنم تو ویدیوهایی که مربوط به اون هست بهتون نشون بدم. خیلی دنیای بزرگی داره که هم قسمت استراتژیش هم فاندامنتالش که خب من اینجا ندارم قسمت فاندامنتالش و همین در حد همین بدونید که مثلا ما یه سری اندیکاتور داریم مثل ایچیموکو، مثل RSI، مکتی، مثل مووینگ اوریج ها، سوپر ترند. حالا مثلا بخوام سوپر ترند رو براتون بیارم، یک اندیکاتوریه که روند رو بهتون نشون میده. باز ببینید پیغام میده بهتون که میگه اکانتتون رایگانه، اکانت شخصی من رایگانه. ببینید من خودم اکانت پریمیوم برای خودم نیاز نیست، البته که دارم و یه دونه دیگه توی مرورگر فایرفاکس هم هستش. این اندیکاتور میاد بهتون
ترند و روند رو نشون میده و میگم خیلی میشه تریدرهای نوب رو و تازه کار رو گول زد با اندیکاتورها. خیلی جای صحبت داره که بیایم براشون ساعت ها ویدیو بسازیم و هزار ساعت رو ازشون بگیریم که بیایم بگیم نگاه بکنین چقدر قشنگه، اینجا که ثبت شد بای میکنی، اینجا خارج میشی. ولی بازار واقعا اینجوری نیستش و از این خبرها هم نیست. اگر این خبرها بود مطمئن باشید که سنگ رو سنگ بند نمیموند. و امیدوارم دیده خوبی در مورد با اندیکاتورها بهتون داده باشم و شما هم میتونید اندیکاتور خودتون رو داشته باشید به شرط اینکه سواد و کدنویسی بلد باشید. زبان برنامه‌نویسی پاینت اسکریپت رو میخواد که اگر دوست داشتید میتونید یک رشته هایی باشه که وقت بذارید و مطالعه در موردش داشته باشید. سمت راستش دوباره یه سری اندیکاتور داره اینجا و باز هم اینجا میتونید مثلا یه سری اندیکاتورها رو ازش استفاده بکنید. مثلا این MA Raven که میاد چندین تا مووینگ اوریج رو براتون روی چارت نشون میده. همونجور که گفتم بیشتر از 3 تا نمیتونه، پس خیلی از اینا رو نشون نمیده متاسفانه که شما ما ببینید. تا اینجا منو رو گفتیم و بریم سراغ آلرت ست کردن. یکی از المان‌های مهمی که شما میتونید توی تریدینگ ویو داشته باشید. ببینید بر اساس سبکتون و بر اساس نیازتون شما میخواید مثلا یک ارزی به یک ناحیه‌ای رسید، متوجه بشید که این اتفاق میفته. یعنی چی؟ یعنی ببینید من الان که روی پوند یک معامله داشتم، یک معامله و پوزیشن پندینگ و لیمیت هم روی یورو گذاشتم، حالا یورو نرسید خب به این ناحیه. من نمیخوام پای چارت بشینم که وایسم ببینم کی میرسه. میتونم خیلی راحت از این بالا یک آلرت ست بکنم که متوجه بشم هر موقع این اتفاق افتاد قیمت رسید به اینجا، متوجه بشم. خیلی راحت میتونم هم از این گزینه آلرت رو بزنم و اینجا گزینه های خیلی زیادی روی اینپوتاش برای من میاد که میگه که روی چه جفت ارزی میخوای آلرت ست بشه. خب من چارتم یورو بود و روی یورو میخوام این اتفاق بیفتم. میگه چه اتفاقی افتاد من بهت آلرت بدم. من میگم کراسینگ بکنه، یعنی بیاد قطع بکنه که اگر من این منو رو باز بکنم المان های خیلی زیادی داره. کراسینگ آپ یعنی از پایین به بالا قطع بکنه. چی رو تو شرط بعدی میفهمیم چی رو. یا از بالا به پایین کراسینگ داون بکنه. خب و خیلی گزینه‌های دیگه ای داره. اوتساید چنل داره که میگه اگر افتاد بیرون از این چنل، یا مووینگ آف داره. مووینگ با کراس فرق میکنه. مووینگ میشه جابجا شدن، کراس حتما باید قطع بکنه. یا اگر درصد خاصی رو میخواید رد بکنه بهتون آلرت بده و گزینه‌های خیلی زیادی اینجا هستش که میتونید آلرت ست بکنه. حالا من میگم کراسینگ کرد چی رو؟ پرایس رو، یعنی قیمت رو اگر کراسینگ کرد. حالا من میتونم باز بکنم، میتونیم بذاریم رو حالت والیوم و هم میگم که اگر این قیمت که خب این قیمت نقطه ورود من تقریبا هست، بیا به من یه بار تریگر بده، آلرت بده که میتونم بگم only once، یعنی یک بار فقط این اتفاق افتاد برای من آلرت بده، یا نه هر بار که every time، هر بار که این اتفاق افتاد بیا برای من نوتیفای بده. من میتونم اینجا برای خودم یه اسمی هم انتخاب بکنم که میتونم بگم که مثلا فعال، بذارید فارسی بنویسم، فعال شدن نقطه ورود، یا خیلی چیزای دیگه. و اینجا میتونم مسیج مثلا برای خودم بذارم که توضیح بدم که آقا پوزیشنی که گذاشته بودی روی پوند توی فلان قیمت بهش رسیده. بیام توی گزینه نوتیفای هاش ببینید اینجا میگه که من بر اساس رو اپلیکیشن بهت نوتیفای بدم که شما میتونید خیلی راحت بر گوشی های اندروید اپلیکیشن تریدینگ ویو رو از گوگل پلی استور برید دانلود بکنید و برای گوشی های آیفون هم اپ استور خیلی راحت میتونید دانلود بکنید و نوتیفای اونجا براتون روی گوشی بیاد. اینجا شو پاپ اپش رو میتونید روشن بکنید که براتون نوتیفای. این پایین میاد هی پاپ اپ برای من خاموش میکنم، این پاپ اپه. یا میتونیم سند ایمیل رو روشن بکنیم که براتون ایمیل بیاد و اس ام اس که خب برای ما نمیتونه توی
توی ایران SMS بیاد و اینجا هم میتونید اسم نوع صدای نوتیفایتون رو مشخص بکنید که حالا مثلا این شکلی باشه یا این شکلی باشه. ببخشید صداش خیلی زیاد بود. و میتونید بگید که آقا یک بار این صدا در بیاد، یا 5 ثانیه، 10 ثانیه، 30 ثانیه و الی آخر. این میتونه خیلی براتون کمک کننده باشه که زیاد پای چارت نشینید. و ما حتی میتونیم برای اندیکاتورهامون رو هم نوتیفای روشن بکنیم. چجوری این کار رو بکنیم؟ این هم باز خیلی مفیده که برای اندیکاتورهامون بیایم نوتیفای روشن بکنیم. مثلا همون امیکراس رو من بیام روشن بکنم که بگم که آقا هر موقع، یا ایچیموکو هم خوبه، اجازه بدید روی ایچیموکو توضیح بدم. ایچیموکو ایناشش، اجازه بدید من تنظیماتش رو برگردونم رو حالت دیفالت، ریستار سیتینگ. خب ببینید این گزینه 3 نقطه رو من بزنم add alert on ichimoku. خب میام میگم که آقا بر اساس اندیکاتور ایچیموکو به من آلرت بده اگر ایچیموکو، ببینید خود ایچیموکو و اینجا المان های این ایچیموکو، ببین هر کدوم از این المان های اسم خاصی دارن که بیسلاین هستش، اسپن A هست، اسپن B هست، کانورژن لاین هست و هر کدوم از اینها اسم خودش رو. من میگم آقا اگر اسپن A اومد کراسینگ کرد اسپن B رو، بیا به من نوتیفای بده که میتونم دوباره اینجا هم براش نیم بذارم، هم براش مسیج بذارم، هم براش توضیحات کامل. باز هم میگم این نوتیفای ها خیلی میتونن کمک کنن و حتی شما میتونید بیایید با استفاده از این نوتیفای ها اوردر بذارید. یعنی توی بهتون میگن که میتونید سیستم خودتون رو اتصال بدید به صرافیتون، به محض اینکه این نوتیفای دریافت شد بیایید چیکار بکنید، بیایید و پوزیشن خودش بگیره و این خودش یک سیستم سازی خیلی کوچیک و جمع جور میشه. خب فکر میکنم 27 دقیقه یا 28 دقیقه برای تا اینجا کافی باشه. هم اندیکاتورها رو گفتیم، هم آلرت گذاری رو گفتیم. معامله پوند منم داره میره تارگت بزنه و یه ذره دیگه هم خبر داریم. امیدوارم که مفید براتون بوده باشه. تا قسمت بعدی، بدرود.